دوستا کامنت های حتما بدین بلایش رو. بهترین دم تو گرم.
جان به توی زندگی زهری حلایی ولای بور تو شنو مالم تبای من الله ولای بور تو شنو مالم تبای من جان تو که در کنجی قلبم خانه داره چرای خانه را کردی تو ویران الله چرای خانه را کردی تو ویران شاباشه دوستان نظریات خوب بدون بلای شما دوستان نظریات خودمان که من نوشته کنین و یه جشن برنده شدن طالب حسین رحمانی است که در سنگرک تورنمنت 2023 برنده شده، برنده اول. دیگه بسیار بهترین بازی بود و طالب حسین مقابل ذاکر حسین بود و بازی چیت کردد و امشام تمام جمع است در خانه آقای حاجی رحمان و آقای طالب تره برایشون دنبوره میزنه. دیگه نظریات ختمان ده کمنت نوشته کنین، اگه کمنت هم بدین. شبی در تای سنجیری ویگینه از مودی در بی سنجی حالا گینه از مودی در بی سنجی جان مگه حرفی بدی از اون نگفتم وی باری گوگید بچی بودید چی انجید الله باری گوگید بچی بودید چی انجید جان رای باری گفتش خانه تو رفته پی کمر باری گیر و بله تو رفته
جان از او کتلی غم شوم شدی ای بابا جان چکی وای تو ببرون دا پایی مازار پیشه خدا کنه از مشبیان الله شاید خدا کنه از مشبیان چکو زبردست بهترین آخر کار تعلیم تیم تو طرف اون کپ بود خب دوستان البته بخشیش باشن بده او غزل زندگیه خب اگر گیزا یکی زبردست شد برای دست درد نکرد پنجه کرده یکی زبردست ایوان توشکین اینی جمع باید داری چی میده جاشون سوار امستان برو کنم اون سلام علیکم آجی بابا خوب بخیر جان تجاره دیگه آجی تازه هم دلای آجی دلای خمده تو اونه آجی سعید بزرگوار سلام و عرض ادب عزیز جمع البته خدا کنه که جور صحتمند و سرفراز باشید با اجازه دیگه نیموار بسیری که خواستی با افتخار آجی یک چشک دیگه بشنوید استری از ما گوش داد و پولی سفید ما پیدا کنم مستری چپنای والونجی بازی نه آشوقی خوصید کورا سمالی بنده یاشید بله یادش کبابم بنده کباب بله یادش کبابم
تشکر یک جهان ما با اجازه صاحب اجازه یک جهان تشکر ما به خبر میداشت که ما یه نمیرم زون تو وقتا موری ما یه نمیزدم خاطر فوتبال خیلی باشه خیلی باشه کامیاب بس باید بس باید Voice of Hazara News. Voice of Hazara News. بلیم جو سنگرک میمار کویه. Ashura
سعید آسیف یک پنجه دنبره ده که برادران نماد ولی عدیل قرار صفانی خوری خب دوستا دیگه بسیار تشکر جور باشین دیگه هیچ نگفت حالا ما بلت نمیرم خود تو فقط ده نمیرم تو این طرف تنشن نگه دنبره ما اینی طرفم برو او یک استیماع 5 سال 6 سال بودایی نمیم بلت برو بخیر توز خود بزن و با اجازه دوستا دیگه انشالله جور باشین وقت چون خوش